داری هستم و خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. من آقا تو این ویدیو اومدیم با بازی Drive Behind Horizon پارت دوم. همونطور که پیدا بود خیلی خوشتون اومده بود نسبت بقیه ویدیو و گفتم که پارت دوماشو بذاریم، چرا نذاریم واقعا. و موزیکای بازی هم که فهمیدیم کپی رایت نداره و میتونیم با موزیک ادامه بدیم. خلاصه که دمتون گرم که پارت قبلی ادامه کردید. اگه این پارت هم حمایت کنید پارت بعدیش هم میذارم. بریم سراغ ما. لیتس گو. خب ما اومدیم تا اینجای گیم. به یک ماشین درست کردیم و اینکه قرار شد با این ماشین ادامه بدیم، ولی من داشتم ویدیو رکورد میکنم برق رفت. تا چی ما رفتیم تو گل واقعا زیبا بود و من متوجه شدم که این ماشین بسیار هندلینگش آشغاله و اصلا به درد نمیخوره. بنابراین من میگم با همین ماشین ادامه بدیم تا موسانگو رو پیدا کنیم. بنابراین همه چیز رو می‌ندازیم روی این ماشین. ببین یعنی من با این ماشینه مثلا رفتم تا 20 دقیقه نیم ساعت ویدیو رکورد کردم. یعنی الان تمام جاده‌های روبرو رو قراره بشناسم من. خب آخر پی برق رفت و من تنظیمات چیزم یه جوری بود که نمیتونستم ویدیو رو دوباره داشته باشم. خلاصه که به فنا رفتیم و الکی هم پارت پیش این ماشینه رو درست کردیم. با همین ماشینه ادامه میدیم تا درستش کنم. بریم. اصلا این ماشین کمربندم داره، اصلا امنیت فراوون، عالی. اوه عشق کنید با ماشین، با موزیک. یا آبد بس. چرا واقعا باید ما بخوریم به اینجا و این اتفاق بیفته؟ ایوه ببین ماشین به فنا رفت سر این. به من خودمون پرت نشیم. این هم فرمونش سفته ولی اون دیگه اینقدر سفته داشت سر این پیچا نمیپیچید. یعنی باید 100 سال نگه میداشتی تا یک کم بپیچه. اینجا وجود داشت. من اینجا نیومده بودم بچه تا حالا. جدید میشه مپ مثل این که هر بار What the hell. خب از این باتریه رو بندازیم 70. ایول یعنی واقعا چراغ پلیس میخوام چیکار آخه من. $200 حالا شاید بخوام یه چی هم من بکنم دوستان. خب بسته دیگه. یک پول دیگه حتی داشت ریختی رو همه جا نکن. بسته دیگه بابا. ای خیلی وسیله هست ولی چرت و پرت. او پول تو پرت. او پول. بده پولا رو بده. یه دونه 2 تا 3 تا 4 تا این کلوف همیناست فکر کنم دیگه. چیه؟ نفهمیدم چی گفت. گفت یه سوپلای نمیدونم چی.
چه خبره؟ نئون و پلاک جن زمین اینجا هم هیچی نبود. اصلا اینجا جدیده، مپ جدید شد. بابا بابا داداش نرو دوباره تو اینا، به خدا حوصله تیرک ندارم. تیر بر چقدر میلیزه ماشین. یا بالفضل خدا بده کمک. خب چه خبره اینجا؟ غذا بده. او اینجا قبلا یکی بوده، قبلا که به تازگی آتیش روشنه. ایوه همین غذا فقط. ایوه دمت گرم، قوی بود. آقا من کلی پول اونجا، من $500 انداختم توی اون دیپازیت، خورد پولمو. $200 بهم داد. به خدا یه میلنگه یه جای کار. وای نه ای والا این چیه؟ پر عقبه. ایوه موتور 5 لیتری دلیوری هم که هیچی و پلاک چیز موسانگ. حاجی موتور موسانگ پیدا کردم، باورتون میشه؟ زمین بر چه خبره؟ موتور موسانگ. این موتور خودم چند لیتریه این خفنه که پیدا کردم. خیلی من پیدا کردم خیلی گنده است. 10 لیتریه. فکر کنم این موتور موسانگ هم میخوره نه؟ ببین تو خالی شو. ما فقط یه تست ازت بگیرم بیا. بده ببینم. حاجی این صداش خیلی خفن. 2 تا توربو میخوره. وای اینو خالی کن تو اون. حاجی موتور موسانگ یا خجالت. آقا موتور موسانگ استفاده میکنیم. شاید یه سری الان به من بگن وای نه چرا، ولی واقعا موتور موسانگ حرمت داره. او 2 تا حاجی توربو. اوه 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 2 تا حاجی توربو، یعنی 2 تا توربو دیگه خود بتاتش. این موتور هم حیف بودا، موتور تانک دیگه. این دیگه چی؟ موتور میزون. بذار پلاکش هم برداریم ان شاءالله خودش هم پیدا میکنیم.
پلاک موسانگو بده بیاد. پلاک موسانگ برای اینجا نیشه، بر پشته. منطقا با پلاکا با هم نه کلا پلاکش مثلا که رو ماشینای دیگه هم نمیخوره در این حد. خب در رو با کنید که آریا اومد. این چیه؟ این چیه الان؟ ها؟ چیز آدم آویز آدم فضاییه؟ ایوه ایوه $100 $100. خب این $100 نکرد تو پاچم، ولی اون قبلی ها رفت تو پاچم بچه. موتور موسانگ باشد. اوه صدا رو یا ابوالفضل سرعت رو برم. اوه رادیو تاور پیدا کردم. رادیو تاور حرام، ولی موتور موسانگ واقعا خودشو پیدا کنم گریم میگیره. بابا جان چیا دارین دوستان؟ چراغ عقب خسته، این روشن کن. صندوق عقب ماشین عجیب غریب، نمیشناسم صندوق عقب رو. $50 پول، $5 پول. اینا نمیدونم چی هستن. آینه بغل و چرخ ایوت هیچی نداشت بچه. خدایا راضیم به رضایت. خوب حداقل یک چیز خوب پیدا کردیم تو این پارت. یعنی این پارت هم صرفید میدونین بچه. اگه لگه یکم موقع رانندگی منو ببخشید، به خاطر اینه که داره چانک لود میکنه، هی داریم با این سرعت میریم یکم بالاخره کم میاره دیگه. با این کار سیستم خفنی هم هست داریم، کمو میاره. آی و این ویروس هم منو خیلی اذیت میکنه. چی داره اینجا؟ هیچی. چرا تو بر بایاجی صدا توربو رو من خیلی دوست دارم. هلو دوستان عزیز. آی ایول اینو بدن من چیزامو تمیز کنم. تمیز شد. خب همین هدفم همین بود فقط. اینم بذاریم پشت ماشین. یه ماشین پیدا کردیم. خدا یه موستانگی ما داشته باشیم میدونید. یه موستانگ زیبا. اوه چقدر جا داره. حرام. چیز شو چی این توه؟ هیچی پر از هیچیه بچه ها. اوه غذا توش بود که. گیتار الکتریک باشد. خب هیچ فرق با گیتار عادیه نه. اوه ساکسیفون نمیشه به جا بوق گذاشت. مثلا بوق داره گنگ. پرام شانسی گفتم. با چی بوق میزنه؟ پرام what the hell. ببند اینا. وای نه
حاجی به جای اینکه اونو ببندم پیاده شدم، باورم نمیشه. نزدیک بود به فنا بریم. بررردم دم دم بررن بررندم. یا اول فضل سرعت و یه دوتا چراغ به من بدید، من حداقل تو شبم بتونم رانندگی کنم. خواهشن. رادیو این دوباره اینا. ایوه. پدال. نور سقفی. چراغ. پیش از یه چیز دیگه میخواستم. ایسا. آها، تا صبح چراغ داریم الان دیگه. الان دیگه آرزوی چراغ بعد هنوزم میخوام البته یه دونه دیگه، ولی کم کم دیگه باید بگیم نه دیگه. نه به چراغ. او نئون، باز نئون آبی. چی این روه؟ هیچی. نئون نارنجی این ور داره، نئون آبی هم این ور داشته باشه دیگه کار جمعست. نور ریزی هم آره روشن کردم بگم ما هم یه نوری داریم. بچه ها نگاه کنید چه سرعتی دارم میرم. اقربه نگاه کن. همین ماشین لق بزنه. کم کنیم نریم تو تیربغ نمیبینم. چیه؟ ماشین ماشین خودمونی؟ ببینم ده خاصی هم نداری. بریم به سمت رادیو تاور. آی چون درختها رو میکنه نمیره توش. یه ماشین هم این توه. چیه این؟ این آشغالی هست. سگ توش. بیاریم تو چیز بیا. آی بابا خیلی ماشین سریه. what the hell. جدا. ناکن چی پیدا کردم آجی. بابا ماشین آشغال. این چیه؟ آها ایناست. برام مهم نیست حقیقتا. خب روشن کن دیگه. باید با چراغ بریم. ببین مثلا این روشن کنم این خودش نور بده. درسته؟ یکم باز روشن‌تر شد. What the hell؟ وایسا یه سیو میکنیم. چه اتفاقی افتاد الان؟ آجی what the f... ترسیدم آجی بگم میزنه الان. میزنه بمون. بنداز بابا. چه من گیتار با خودم آوردم. $1 پولم که نمیخوام. درمر کامیون داره اینجا که درمر کامیونم نمیخوام. فرشه خوبه. فرشه چه گزینه جالبیه. سبزم کرد نور اینو. حرام. بذار حتی بزنیم چیز پیدا کردیم استفادهش کنم. برای چیزای چرت و پرت استفاده نکنیم. بریم آقا. بالاشو چک نکردم. هم بالا. چرا بالا داره. ما نمیتونیم بریم ولی شاید هم بتونیم. بذار خیلی آیتم داره اون بالا. حیفه جدا. با این نمیتونیم با کنیم بریم بالا. با این چی؟ ببین
تو ویدیوهاش با یه چیزی باگ میکردن میرفتن بالا. What the hell. وای حاجی با این بود. دوباره این موتور گندای یاغارت زاغارت نمیدونم. یاغارت منطقیه. چیه؟ غذا، چراغ. What the hell. چیز خاصی نداشت دوستان. الکی خودمون اذیت نکنیم و به راهمون ادامه بدیم. و من این از ماشین خاموش کنم. دوباره روشن میکنم که این نورم به کار بیفته. بابا بچه‌ای تا اینجا ویدیو دیدن حتما ساب کنید جدا. 97% کسی که ویدیو میبینن ساب نکردن. ساب کنید من پر شه این یارو چیز یوتیوبم. و من دیده بودم بازی زامبی هم داره ولی من زامبی ندیدم. فرار نکن. ای نوشیدنی فرار میکرده چی؟ هم که داره میره بالا میاد پایین. اصلا بازی قویه. او اینا فرمون اینا رو مثلا بزنم بغل خودم مثلا بریم باش دور ها. برو خونتون ببینم بابا چی میگی. What the hell. اون که فقط سبز اونجا. ای فکرم این علامت داشت میداد به یاراش. نه ببین من باید یه موسانگ پیدا کنم جدا. توی نمیشه. چه فرمون میگیره به راست خودش. فرمونم مشکل داره. تا منم با این صورت میرفتم که کششو نداشتم فرمونم مشکل میداشت. بات یه جور دارم میبینم. هلو گاراج باشه. زامبیه. ها گیر کرده. ببینم یا ابوالفضل. خب من هیچ وسیله دفاعی ندارم. من تسلیمم. پرچم ژاپن. ما ژاپنیم. داره شما اذیت هم میکنی یا قرض از چیز مزاحمتی؟ به به این الان برای جلوی ماشینه؟ نمیدونم حاجی. این کامله. این کیلومتر شماره کامله. حرام. چه چیز خفنی پیدا کردم. همینجا بمونی یا پسر خوب. مثلا این چند نفر هم هستی. یه نفر نیستی. و من دقیقا از همین قضیه میترسم که تو یک نفر نیستی. یه گان به من بدید خب. آقا اینجا پره خب چیز میز لوته. من نه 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 نه.
خداحافظ. وای در کاپوت وازه. وای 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 وای. وای وای همه خواب و من بیدارم، از عشق تو بیقرارم. وای اینجا چه خبره؟ پس زامبی هم پیداشون شد دقیقا وقتی گفتم. یارو گفت yes I'm here. وای یک تفنگ به من بدید حداقل. خواهشمندم که به من یک تفنگ بدید. هر تفنگ که میخواد باشه ما راضیم. فقط قابل کشتن باشه دیگه. اما اچپیم خیلی کمه چون غذا ندارم. این باری که خبرین یه چیزیه. چیه؟ What the hell؟ شمش طلا $1000. دلار منطقه. حرام. شمش پیدا کردم. خوبه فال دمیج نداره وگرنه فال دمیج سالا به فنا رفته بودم. نه بذار سر جاش غلط کردم. خب من معذرت میخوام، نیاز بود واقعا. خیلی سرعتش زیاده اذیت میکنه ماشین. حتی منم دارم ماشین رو اذیت میکنم. چرا یا به یه وری خیلی میپیچه این ماشین؟ من نمیفهم. مثلا به هر وری که میپیچی سریع همون ور رو میپیچه. مشکل از سرعته نه؟ اون چیز رادیو تاور، یه دونه رادیو تاور I'm coming. چه بدجام هست رادیو تاورش. آی نه عالی. روشن کن. دوباره این ماشین یه دونه لاشه ماشین موسای مثلا ما بده من خودم به خدا تکمیلش میکنم. بطری 71. 71 داریم داداش، نیازت ندارم. بفرمایید. خب دیگه چی بود اینجا؟ هیچی. پس در رو وا میکنیم و اینطور رو چک میکنیم. $5 ایول. جا همیشه پول هست که نیست این دفعه ایول. خب ولی یه راه پله با یکی اینجا یه راه پله داشت. اینجا هیچ راه پله چرا همه رو کپی پیست کرده یارو؟ یه زحمت به خوش ندید یه سه چیزای اضافه مثلا به جای این موسا میذاشت الان چت میشد آقای سازنده گیم. واقعا وای داشت میشد. ای وای چراغ موسانگ. این برای خود موسانگ هم قفله، چراغش خیلی دیر پیدا میشه. بازم شمش در موسانگ. چه چیزایی دارم پیدا میکنم نمیدونم این چیه. اینو بخور تا نمردم. دیگه نمیدونم چیه. رادیو هم نه، فرمون موسانگ هم هست. ببین الان ماشینمو یک شبه موسانگ میکنم. عشق کنید. چراغ موسانگ و چقدر قشنگ. در موسانگ
این در است، در سالممون. ولی حالا مثلا موسنگ پیدا نکردیم، در پیدا نکردیم دیگه، حالا به فنا میریم. برای من دره رو برمی دارم و لیتس گو. تریلیه؟ تریلی بهش گفتن دیگه، 18 چرخ اگه اشتباه نکنم. نه بخوام 18 چرخش کنم خیلی سخت میشه کار دیگه. نه اینا بده بذارم. این صندلی قشنگتر و سایز خوبیه، سایز میزونیه. اینم بذاریم برای صندلی شاگردم و اگه موسنگ چیز پیدا کنیم شاید به درد بخوره. خب آقا من 40 دقیقه تو گیمم، حتی بیشترم بودم. 50 دقیقه هم پارت پیش بودم که برقا رفت. کلی آیتم پیدا کردیم. یه دونه شمش $300، $200 یه دونه شمشه دیگه. کلی پول داریم، حدود $4000 پول داریم. ماشینمون اوکیه. فقط دنبال یه دونه بدنه درست حسابی ماشین خفنی که میتونه اونجا هم باشه. پس حتما اگه خوشتون اومد لایک کنید، کامنت بذارید که دیده شه ویدیو و همین که دیدید هم خیلی مایت بزرگی بود، دمتون گرم. و اگه خوشتون اومد پارت بعدیش هم میذارم. فعلا تا ویدیو بعدی و گیم پلی بعدی، پاینده ایران. بدرود.